کتاب مبارک بحار الانوار مجلد 31 طبع دارالحیات تراث العربی در سال 1429 این کتاب چاپ شده. روایت می‌فرماید ان صحاک کانت امة حبشیة لعبد المطلب، صفحه 38 در این چاپی که ما داریم. جناب عبدالمطلب علیه السلام جد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم خیلی مالدار، خیلی صاحب عزت، خیلی صاحب حشم و خدم و گله های شتر و اینها داشت. یک کنیزی داشتن به نام صحاک. این کنیزه که حبشیه بود، سیاه بود، از حبشه آورده بودند و این ملک کی بود؟ حضرت عبدالمطلب علیه السلام. و کانت ترعى له الابل، و برای حضرت عبدالمطلب علیه السلام شترهای ایشان را به چرا می برد. فوقع علیه نفیل فجاءت بالخطاب. پس این کنیزه را یک روز نفیل در جایی در صحرای گیر آورد و بله و با او فعل بد انجام داد و از اون خطاب به دنیا آمد. ثم ان الخطاب لما بلغ الحلم رغب في الصحاك. وقتی هم که بله خطاب به سن بلوغ رسید، چون او که نمیتانست این را پیش خود بزرگ بکنه، این را گرفت در پارچه پیچید، جای رها کرد. خطاب بزرگ شد. یک روز صحاک را دید که همون مادرش بود. دید که این بله خوشش آمد و خودش انداخت اونجا. فجاءت به ابنته. از اون مواقعه دختری زایید و این دختر را هم به پارچه پیچید گذاشت در بیابان. کسی این را برد، بله به نام هاشم ابن مغیره، این دخترک نوپیدا را برای خود بزرگ کرد و او را حنتمه اسم گذاشت. حنتمه جوان شد. خطاب این دخترک را دید، از این خوشش آمد، از او خواستگاری کرد، با او ازدواج نمود. فرآها هاشم ابن المغیرة مرمیة فأخذها ورباها وسماها حنتمة فلما بلغت رآها خطاب يوما فرغب فيها وخطبها من هاشم. بله پس از اون خطاب خواستگاری کرد همون دختر خود را که هم دخترش بود هم خواهرش بود، بله و با او ازدواج کرد و از او این جناب به دنیا آمد. و اینجا روایت بعدیش از امام صادق علیه السلام که اگر خواستید خودتان مراجعه بکنید و ببینید و اونجا